پولستانی از خوانندگان در مکاتب تاجیکستان هر روز شکل نو کسب میکند. از بیدادی وزارت معارف آموزگاران هم کیها به داد آمده اند، اما تهدید رانده شدن از جای کار، بازداشتن ماهانه و غیره آنها را از اقدام علیه کارچلانهای وزارت معارف باز می‌دارد. اما گاه صدای معلمه از گوشه از کشور بلند می شود. آموزگار با نام ساربان سمدوف که در یکی از مکاتب ناحیه شهر توس معلمی می‌کرده است، در گروه فیسبوکی اخبار برای افکار نوشته است که از انتخاب کسب آموزگاری پشیمان شده است. مجبور ساختن معلمان به پول جمع کنی از خوانندگان دل آموزگار را از کسبش خنک کرده است. آموزگار هستم و از کسب پیش نموده خود پشیمانی میکنم، زیرا وقتهای آخر مجبوران به هر راه و واسطه طلب میکنند که از خوانندگان مبلغ جمع نماییم. بار دوم است که بلیت کینو میارند و طلب دارند که از خوانندگان مبلغ آن را جمع نماییم. بر ضمن این باز یک شیمی آوردند که تماما صفت ندارد و باید آن را خوانندگان خریداری نمایند. ارزش اصلی شیم در همان پکیجش 40-45 سومانی نشان داده شده است، لیک ما باید آن را به خوانندگان با نرخ 75 سومانی بفروشیم. دیگر تحمل کردن سخنهای قبیح والدین برایم دشوار است. آنها فکر دارند که این مبلغ را ما از پیش خود گفته‌ایم و به فایده شخصی خود استفاده میبریم. زیر پست سمدوف 10 نفر نظر نوشتند و قسمی از آنها از وجود چنین تجربه در مناطق دیگر کشور خبر دادند. کاربر با نام یعقوب محمدشایف می نویسد در همه جا همین خیل و ممکن بدتر از حال شما. من یک مثال، خواننده صنف یک باید پول آبونه دهد، لیکن آیا صنف یکم گزیت خوانده می تواند؟ معارف مکتب را مجبوراً به آبونه شدن دعوت می کند. کاربر دیگر سعید احمدی گفته است در دهه نوشار ناحیه تاجیک‌آباد بار دوم از خوانندگان برای کینو پول می‌ستانند. او همچنین تاکید کرده که در همین حال بنابر نبودن انگشت و هیزم صنفخانه‌ها سرد می‌باشند. مهرالدین قاسموف نام کاربر نوشته است من هم از این پول جمع‌کنی‌ها به داد آمده کارم را پرتافتم. کاربر با نام بختیار عظیمی نوشته است قریب در همه مکتب‌های دهات حال همین است. طلبه بیچاره را تهدید هم میکنند که اگر پول را نبیارد از درس پیش میکنند. اما معلوم میشود همین حالت در مکاتب پایتخت نیز وجود داشته است. شهلا رجب بک و کاربر دیگر نوشته است در مکتب‌های پایتخت نیز چنین حالت‌ها دیده میشود. اکثر شهرنویسان در این کار وزارت معارف و وزیر نورالدین سعید را گناهکار می‌دانند. برای مثال فیروز شاه نظرزاده نوشته است کفش فروش، شیم فروش و موزه فروش همش همان وزیر معارف خودش است. اگر خودی وزیر خبر ندارد که در مکتب‌های زیر نظارتش چی می‌گذرد، در این حالت هم از بی‌مسئولیتی و خنک نظریش درک می‌دهد. اما گروه خودی معلمان را در این کار گناهکار می‌دانند. کاربر با نام خالق رازقزاده می‌نویسد از یک طرف خودی معلم‌ها نیز گناهکارند که مقابلیت نشان نمی‌دهند و اتفاق نیستند. یک تحقیقات پیام نشان داد که وزیر معارف نورالدین سعید یک تاجر است که نه تنها به فروش لباس بلکه به فروختن دیپلم و شهادتنامه و بورس‌های تحصیل در خارج نیز مشغول است. دارایی این وزیر میلیون‌ها دلار را تشکیل می‌دهد. در مرکز ختلان جمعیت دارای مسئولیت محدود کارگاه دوزندگی قرغان تپه فعالیت می‌کند که 8 ایول سال 2014 تأسیس یافته است و به دوختن لباس‌های مکتبی مشغول است. بیشتری مکتب‌های شهر و اطراف آن خوانندگانش را موظف کردند لباس‌های مکتبیشان را از این کارگاه خریداری کنند. می‌دانید مالک این شرکت کی است؟ مالک جمعیت دارای مسئولیت محدود کارگاه دوزندگی قرغان تپه سعیدوف مرزا جرتیویچ برادر وزیر معارف نورالدین سعید است. یک بیزنس دیگر،
وزارت معارف مرکزی برنامه‌های بین‌المللی را تشکیل داده، تحصیل در خارجی را در این مرکز مونوپولی کرده، تمام شرکت‌های دیگر را بسته است. شرکت مولتیکید را به خاطر بیارید. حالا برای دریافت اجازه تحصیل در خارج طبق بورسه دولتی باید از 1000 تا 3000 دلار رشوه پرداخت کنی. طبق گفته خود نورالدین سعید در سال 2016 این مرکز 4512 نفر را برای تحصیل به خارج فرستاده است. حتی با کمترین نرخ والدین برای فرستادن این گروه بزرگ دانشجویان 4.5 میلیون دلار رشوه داده اند. چشم گرسنه نورالدین سعید با این سیر نمی شود. هر سال مکتب میانه را در تاجیکستان حدودی 100,000 نفر ختم می کنند. هر یک از این 100,000 ختم کننده موظف است حق وزیر معارف را پرداخت کند. میدونید چگونه؟ ببینید، شهادتنامه ختم مکتب میانه در کشور از 50 تا 100 سومانی است. وابسته از محل نرخ برداشته می شود یا می فراید. به حساب میانه از فروش شهادتنامه به خوانندگان که باید بی پول داده شود 7-8 میلیون سومانی جمع می شود. حداقل 40% این مبلغ به دست وزیر معارف می رسد که حدودی 3 میلیون سومانی است. دانشگاه های کشور را باشد حدودی 25,000 نفر ختم می کنند و آنها هم باید برای دیپلم از 50 تا 100 سومانی پرداخت کنند که در عموم حدودی 2 میلیون سومانی می شود. اینجا به یک نقطه مهم دیگر دقت دهید. شاهین سعیدوف پسر نورالدین سعید که با کمک دیسرنت مشهور شد، از 27 اپریل سال 2017 به کرسی نایب رئیس خدمات دولتی نظارت در ساحه معارف جمهوری تکیه زده بود. یعنی ساحه را که پدرش ریاستش را به دوش دارد پسر نظارت میکند. رئیس جمهور و مقامات ضد فساد گجارا نگاه میکنند. این چی ترتیب جابجا گذاری کادرها است؟ این مسئله در آخر چند گفتنی ها هست. حالا برگردیم به شاهین جان. شاهین سعیدوف سابق نامزد علم های حقوق شناسی. برای چی سابق؟ بیچاره را دیسرنت علم دزدیش را فاش کرده از عنوان نامزدی محرومش کرد. این مرد شغل کشاورزی هم دارد. شاهین در این ساحه صاحبی حداقل یک شرکت به نام کوپراتیو تجارتی بابا سعید است که به استحصال و فروش محصولات کشاورزی مشغول می باشد. 100% سهم این شرکت به شاهین تعلق دارد و رئیس آن هم عمکش سعیدوف اشور جرتیویچ است. اکنون اینجا می خواهم به رئیس جمهور مراجعت کنم. چند روز پیش گفته بودید که ماهایش کتی فکر میکنید که چی کار کنید که با کدام راه، با کدام واسطه کارمندان سودیه ها، مفتشان و دیگران از کروپسه بیرون شوند و مردم را اذیت ندهند. مرحمت در تگی بینیتان مسئله کروپسینری رقم یک گام شما خفه می شوید؟ فسادکاری رقم 2 تاجیکستان نورالدین جرتیویچ را مسئله را دیده برایید. مردم از یک بیزاری حرامخور خلاص می شود.